اگر ویدئوی قبل رو تماشا کرده باشین، در اون توضیح دادیم که در اسطوره شناسی ایران دیوهای زیادی وجود دارن که 6 تا از اونها جزو مهمترین ها حساب میشن و تحت عنوان کمال دیوان یا کمالگان شناخته میشن. در باورهای ایرانی این 6 دیو کماله برابر با 6 عمه‌شاسپند اومدن که به اونها عمه‌شاسپندان میگن. حالا تو این ویدیو قراره درباره عمه‌شاسپندان بیشتر بدونیم. توصیه میکنم این ویدیو را هم تا آخر تماشا بکنید تا به دانش و آگاهیتون درباره باورهای ایرانی اضافه بشه. عمه‌شاسپندان یا عمه‌شاسپندتا جمع عمه‌شاسپند است که عمه‌شاسفند، عموسپند و امهوسپند نیز گفتند. عمه‌شاسپندان از صفات پاک اهورامزدا هستند. در هیچ جای گاتها به واژه عمه‌شاسپند بر نمیخوریم، اما بارها و بارها از همه آنها به عنوان صفات و القاب اهورامزدا یاد شده. این از خصایص دین زرتشتی است که هر یک از صفات خداوند یکی از ایزدان نگهبان جنس بشر است. چون این به نظر می رسد که اینها تجریدهایی تشخص یافته باشند، اما آنها چیزی بیش از مفاهیم مجرد بودند، چرا که زرتشت آنان را محترم می شمرده. نام 12 ماهگاه شمار خورشیدی در ایران نام‌های عمه‌شاسپندان و دیگر ایزدان دیانت زرتشتی است. فرشتگان بزرگ، این ورجاوندان جاودانه، فروزه‌های خداوند که به تعداد 6 تا هستند، مشتملند بر بهمن یا وهومن، نیکمنش و نگهبان جانوران، اردیبهشت یا بهترین اشع، نگاهبان گیاهان و مرغزارها، شهریور، نماد فرمانروایی نیرومند الهی، نگاهبان فلزات و فرح و شهریاران دادگر و فرشته مهربانی و جوانمردی، سپندارمز یا اسفند، آرمیتی به معنای دارنده خرد کامل، خرداد یا پروتاوت، رسایی و کمال، نگاهبان آب و نابودگر دیو مرگ، امرداد یا مرداد، نماد بیمرگی و جاودانگی. ایشان بزرگترین آفرینش از سوی خداوند هستند که خود پروردگار نیز رهبری آنان را بر عهده دارد. واژه عمه‌شاسپندان به معنی جاودانان، پاک یا مقدسان بیمرگ و نامیرایان فزونی بخش است که از 2 جزء عمه‌شه به معنی جاودان و بیمرگ و سپنته به معنی پاک و مقدس و فزونی بخش تشکیل شده. در زبان اوستایی نام آنها به صورت عمه‌شاسپندتا آمده. متون پهلوی نام آنها را عمه‌شاسپندان ثبت کرده. عمه‌شاسپندان 6 فروزه اهورامزدا هستند که هر کدام دارای مفهومی است که بخشی از عظمت خداوند یگانه را به آدمی میشناسانند و با شناخت و پیروی از این مفاهیم و ایزدان میتوان اهورامزدا را درک کرد. برابر باورهای مذهبی زرتشتی، عمه‌شاسپندان خداوند را در زمین برای گسترش صلح و عدالت یاری می کنند و هر کدام مسئولیت محافظت از چیزی را بر عهده دارند.
عمه‌شاسپندان که واسطه بین خالق و مخلوق هستند، راهبر نیکوکاران به بهشت نیز به شمار می آیند. ویژگی عمه‌شاسپندان به گونه‌ای است که به مجردات معنوی و اخلاقی دلالت داده شده و گاهی مفهومی انتزاعی را در بر می‌گیرند. گاهی در تفسیرهای جدید دینی عمه‌شاسپندان را صفات اهورامزدا دانستند. در عقاید امروزی زرتشتیان عمه‌شاسپندان مفهوم اساطیری خود را ندارد و تنها به عنوان صفات و فروزه‌های اهورامزدا نامشان یاد می شود. در جهانبینی مذهبی زرتشتی اندیشه نیک و خرد یا وهومن یا بهمن، راستی و داد و قانون، اشاوهیشتا یا اردیبهشت، نیروی پسندیده اهورایی، مهر و مدارایی افزاینده یا سپندا آرمیتی یا سپندارمزد پایه‌های دین است که انسان را به خودشناسی و رسایی و جاودانی می‌رساند. در دین زرتشتی که بیانگر عرصه‌ای از نبرد حق علیه باطل است، در برابر عمه‌شاسپندان که فروزه‌های نیک خدا به شمار می‌روند، ردیفی از دیوان نیز وجود دارد که صفات انگرمینو بوده و به جنگ علیه عمه‌شاسپندان و کلیه مخلوقات آفرینش خدایی می‌پردازند. در اوج این نبرد، در والاترین درجه آن، بهمن وهومن یعنی اندیشه نیک در برابر آن، اهرمن یعنی اهر به علاوه من یعنی اندیشه زشت و زشتی باشد. این دیوها که صفات اهریمن هستند وظیفه مقابله با تمامی آفرینش اهورایی را دارند. پستر از دیوهای کماره گروهی دیگر از دیوان نیز وجود دارند که برابر ایزدان دیگر می ایستند. اهریمن گروهی از دیوهای کماله یا کماره را برای برابری با عمه‌شاسپندان از وجود خود صادر می کند. این نبرد میان وهومن و عمه‌شاسپندان دیگر که تجلیات نور و روشنایی خداوند بزرگند و اهرمنان و دنبال روشان که نمادهای تاریکی‌اند، در زندگی انسانها در هر لحظه و هر دم از اصول دین زرتشت است و پیرو این بسیاری گمان بر ثنویت در دین زرتشت که پایه توحید و یکتاپرستی دارند بردند و اهرمن را در برابر ذات مقدس الوهیت قرار می‌دهند. در صورتی که اهرمن که تاریکی است در برابر بهمن که مظهر نور خداوند است میباشد. بنابر گفتار سهروردی همه این عمه‌شاسپندان تجلیات صفات خداوند در ظهور خیر و نیکی‌ها و کسب نورانیت پروردگار از سوی انسان در قوس صعود و پایه فرا میباشند و اهریمن و دیوان تجلیات خداوند در قوس نزول نورانیت و درجه فرو و اراده پروردگار در گمراه کردن دشمنان او می باشند و دین زرتشت از ثنویت مبراست و کسانی که به کنه معرفت این دین نرسیدند آن را متهم به ثنویت کردند و از مغز آن که رسیدن انسان به درجه نورانیت قدوس که بهمن نامیده شده و بالاتر از آن که نورالانوار که مقام خداوند بزرگ است و ترک مغاک اهرمن که تاریکی منی انسانیت است آگاه نشدند و همواره اهرمن را در ذات مستقل از خداوند خواندند، در حالی که هم اهرمن و هم وهومن بهمن نمادی از درجات صعود و نزول انسانند و هیچ کدام از این دو مستقل از ذات اقدس باری تعالی نیستند. وهومنه
وهمن یا بهمن. بهمن به معنای اندیشه نیک است که در طرف راست اهورامزدا می نشیند و نماد تجلی نورانیت آفریدگار بزرگ بر آفریدگان را دارد. موکل و پشتیبان حیوانات سودمند در جهان است. با انسان و اندیشه نیک انسان ارتباط دارد، چون مظهری از خرد آفریدگار است. زیرا از طریق اندیشه نیک است که به شناخت دین می توان رسید. او فر اندیشه نیک را به خرد آدمیان پدیدار می کند و بر دلهای آنان نورانیت می افزاید و ایشان را به سوی آفریدگار رهبری می کند و پس از مرگ نیز روان آدمیان را خوش آمد می گوید و آنان را به بالاترین بخش بهشت رهنمون می کند. زرتشت نیز از طریق او به درگاه اورمزد راه می یابد. در برابر بهمن به معنی اندیشه نیک، اهرمن به معنی اندیشه زشت قرار دارد. همکاران بهمن در میان فرشتگان ایزد ماه و ایزد گوشرون، ایزد موکل بر 4 پایان هستند. ایزدان رام و سپهر و زروان نیز در زمره یاران او به شمار آمدند. او گزارشی روزانه از اندیشه و گفتار و کردار مردمان تهیه می کند. این امشاسپند نرینه و رقیب اهریمنی او اکومن است. ایزد مقامی است برای فرشتگان ستوده شده که معنی ایزد کسی را که ستایش شده باشد را گویند، همچنان که یزد به معنی جایگاه ستایش می باشد. پس منظور از ایزد ذات مقدس پروردگار نیست. اش و هیشته، ارت و هیشته یا اردیبهشت. اشه یا ارتی به معنی راستی است که زیباترین امشاسپندان و نمادی است از نظام جهانی، قانون ایزدی و نظم اخلاقی در این جهان. سخن درست گفته شده، آیین خوب برگزار شده، گندم به سامان رشد کرده و مفاهیمی از این نوع نشانه ای از اردیبهشت دارند. او نیایش ها را زیر نظر دارد. آنان که اردیبهشت را خوشنود نکنند از بهشت محرومند. این امشاسپند نه تنها نظم را روی زمین برقرار می سازد، بلکه حتی نگران نظم دنیای مینوی و دوزخ نیز هست و مراقبت می کند که دیوان بدکاران را بیش از آنچه سزایشان است تنبیه نکنند. نماینده این جهانی او آتش است. از اوقات روز وقت نیم روز به او تعلق دارد. یاران او ایزدان آذر، سروش، بهرام و نرسه هستند. این امشاسپند نرینه و رقیب اهریمنی او ایندر است. شترویره یا شهریور. شهریور به معنای شهریاری و سلطنت شایسته است. او مظهر توانایی، شکوه، سیطره و قدرت آفریدگار است. در جهان مینوی او نماد فرمانروایی بهشت و در گیتی نماد سلطنتی است که مطابق میل و آرزو باشد. اراده آفریدگار را مستقر کند، بیچارگان و درماندگان را در نظر داشته باشد و بر بدیها چیره شود. همکاران او ایزد مهر، ایزد خورشید، ایزد آسمان، ایزد حوم، برزیزد، آناهیتا و سوک هستند. اوست که در پایان کار جهان همه مردمان را با جاری کردن فلز گداخته‌ای خواهد آزمود. رقیب اهریمنی این امشاسپند نرینه ساوول است. سپندترمیتی یا سپندارمز یا اسپند یا اسفند.
این واژه به معنی اخلاص، پاکبازی و بردباری مقدس است. سپندارمزد با نمادی زنانه دختر اورمزد به شمار می آید و در انجمن آسمانی و در دست چپ او می نشیند. چون ایزد بانوی زمین است، به چارپایان چراگاه می بخشد. زمانی که پارسایان در روی زمین که نماد این جهانی اوست به کشت و کار و پرورش چارپایان می پردازند یا هنگامی که فرزند پارسایی زاده می شود او شادمان می گردد و وقتی مردان و زنان بد و دزدان بر روی زمین راه می روند آزرده می شود. همان گونه که زمین همه بارها را می شکیبد و تاب می آورد، او نیز مظهری از تاب‌آوری و بردباری است. یاران او در میان ایزدان آناهیتا و ایزدبانوان دین و ارد یا اشی هستند. در دوران منوچهر، زمانی که افراسیاب آب را از ایران شهر باز می دارد، سپندارمزد به یاری منوچهر می آید. دشمن این ایزدبانو ناگهیس است. هوروتات یا خرداد. خرداد به معنی تمامیت، کلیت، رسایی و کمال است و مظهری از مفهوم نجات و رستگاری برای نوع بشر. آب را می پاید و در این جهان شادابی گیاهان مظهر اوست. همراهان این امشاسپند مادینه ایزد تیشتر و باد و فروهر پرهیزگاران هستند. در دوران تازش اهریمن آب را به یاری فرهمرها می ستارد. سپس به باد می سپارد و باد آن را با شتاب به سوی کشورها می برد و به وسیله ابر می باراند. دشمن او تریز دیو نام دارد. امرتات، امرداد یا مرداد. مرداد به معنی بیمرگی است و تجلی دیگری از رستگاری و جاودانگی. سرور گیاهان است. او گیاهان را می رویاند و رمه گوسفندان را می افزاید. او می کوشد که گیاهان پژمرده نشوند. همراهان او ایزدان رشن، اشتاد و زامیاد هستند. این امشاسپند مادینه است و زریزدیو دشمن اهریمنی اوست. گفتنی است در برخی از ادبیات دینی امشاسپندان در جهان مادی دارای نقشی به عنوان نگهبان 6 گروه از آفریده‌های جهان هستند. در متون مزدیسنایی متأخر امشاسپند هفتمی که سروش نام دارد نیز به شمار امشاسپندان افزوده شده، اما در متون اوستایی سروش از رده امشاسپندان نیست. سرشه یا سروش به معنای اطاعت و انضباط یکی از محبوب ترین چهره های دینی زرتشتی است. این ایزد در همه آیین‌های دینی حضور دارد، زیرا او در نیایش‌ها و سرودهای مردمان جای دارد و خدایی است که نیایش‌ها را به بهشت منتقل می‌کند. سروش را در سرودش به عنوان سرور مناسک دینی به یاری می‌خوانند و از آنجا که مناسک زرتشتی نیروی مؤثری است که بدی را نابود می‌کند، از این رو سروش نیز چون جنگجوی مسلح و بهترین در همکوبنده دروغ توصیف شده. سروش با تبر جنگیش کاسه سر دیوان را خرد می کند و به اهریمن ضربه می زند. دشمن و رقیب اهریمنی او آیشمه یا خشم است. سروش جهان را در شب هنگامی که دیوان این سو و آن سو پرسه می زنند پاسداری می کند. او نخستین کسی بود که گاهان را برخواند و برسم را گسترد و دعاها را تقدیم اهورامزدا کرد. سروش کسی است که روان را پس از مرگ خوش آمد می‌گوید و از آن مراقبت می‌کند.
سروش همراه با مهر و رشت، بر داوری روان ریاست دارند. نام‌های امشاسپندان اولین بار در گاهان زرتشت در یسن 9 بند 3 آمده. این نام‌ها که در آیین کهن ایران پیش از زرتشت هر کدام نام خدایی جداگانه بودند، توسط زرتشت به صفات خدا معرفی شدند. در واقع زرتشت برای بیان صفات اهورامزدا نام امشاسپندان را که نامی آشنا برای جامعه آن زمان بود به کار برد. به هر حال پس از زرتشت که امشاسپندان را تنها به عنوان نیروهای خدا معرفی کرد، در متون متأخر این فروزه ها تا اندازه‌ای شخصیت ویژه گرفته و حالت اسطوره‌ای تری به خود گرفتند. در تقویم زرتشتی 6 روز از روزهای ماه و 6 ماه از 12 ماه سال به نام هر کدام از 6 امشاسپند نامگذاری شده. بهمن برابر است با روز دوم ماه 11م، اردیبهشت برابر است با روز سوم ماه دوم، شهریور برابر است با روز چهارم ماه ششم، سپندارمذ یا اسفند برابر است با روز پنجم ماه 12م، خرداد برابر است با روز ششم ماه سوم، امرداد برابر است با روز هفتم ماه پنجم. امیدوارم از تماشای این ویدیو لذت برده باشید. لطفاً کانال منو سابسکرایب کنید و اگر از این ویدیو خوشتون اومد اون رو لایک کنید و با دیگران به اشتراک بگذارید. خوشحال میشم نظرتون رو درباره این محتوا بدونم.